آم، خب موضوع آخری که ما شما داشتیم در اجکس بوده که توانستیم توسط اجکس یک کرد اپریشن را پرفارم کنیم. موضوع بعدی ما که شروع میشه عبارت از لاراول می باشه، ولی پیش از او ما نیاز داریم که کمی کنسپت های او با بفهمیم تا که بتانیم که لاراول خوب استفاده کنیم. برای ازی که در لاراول از اوب کانسپت ها استفاده شده و از MVC پترن استفاده شده. به این خاطر اگر یک باری بریم ما شما او سینتکس برتان از PHP بیخی متفاوت باز معلوم میشه. به این خاطر اول در PHP سینتکس او په بلد شویم که ببینیم PHP برای اوب کدام سپورت داره و چی رقم کانسپت های اوب امپلیمنت میکنه. بعدا وقتی که در لاراول هم میریم میبینیم که سیم سینتکس PHP است که البته پروسیجرال نیست. هنوز که ما شما کار میکردیم پروسیجرال PHP بوده. object oriented سینتکس PHP است و ما در لاراول و یا هم در بدون لاراول هم اگر خواسته باشیم در یک without any framework مستقیم در PHP هم میتونیم که او کانسپت ها را امپلیمنت کنیم و یک پروژکت object orientedly خود ما دیزاین کرده پیش ببریم. Then that is the choice of you, that is entirely up to you که چی رقم از یو کانسپت ها و در کجا استفاده میکنین. مگم قسمی که لازم میبینیم object-oriented programming paradigm که است most widely used and adopted paradigm است در professional application development and programming world. به این خاطر اگر ما شما میخواهیم که professionally development, web development, application development یا programming را پیش ببریم then we need to know some basic OOP concepts and we need to know the syntax of it in order to use it, in order to use most of the new day and modern day frameworks. So for that OOP is absolutely necessary. So I think we can start with the OOP, with the object-oriented programming, and I bet you all know that very well. But اینجا ما از لحاظ PHP که در PHP چی چیزایش الاود است نیست یا از کدام سینتکس استفاده شده و کانسپت که شما already میفهمین و امپلیمنت میتونیم بکنیم درباره از یک مدت بحث میکنیم. یک چند تا مثالا را کار میکنیم. وقتی که دست ما باز شد باز انشالله که پیش در لاراول و یا در هر جای دیگه که خواسته باشیم از او PHP استفاده کرده میتونیم. So we can just start with the OOP. پیش از اینکه ما بگویم یک چیز let me just hear from you guys. What do you think about OOP? What OOP is? What are the advantages of using OOP paradigm? And what basic pillars does OOP have? If anyone has any clue about the object-oriented programming or OOP, in any language, it doesn't have to be PHP because we are talking about concepts. میفهمیم که object oriented programming یک جنرال پارادایم است. مربوط به کدام مرتبط به کدام یک زبان خاص نیست. اکثر زبان ها سپورت از این پارادایم دارن و میتونن که به این پارادایم دیولپمنت پیش ببرن. They have the pillars of this paradigm. So if you know the concepts of OOP in any language, they are the same in any other language with a little bit of exception, a little bit of change که based on the policy این گپا شاید که یگانیم پلرش allowed باشه در یگانیم زبان شاید restricted شده باشه. Other than that concepts are same all over the languages. So if anyone has any clue you can raise your hands and we can have a short discussion. After that I'll talk about it. Abida, do you have a problem or do you want to share your clue? أستاذ يعني درباره اوپس میگفتم. Yes, exactly. Bugay.
Object Oriented Programming یکی از در کلاس و object سر کلاس و object کار میکنه که ما کلاس جور میکنیم و از او یک بلوپرینت جور میکنیم object و از ایمی object یعنی استفاده میکنیم در هر جای یک کلاس جور میکنیم و object در هر بار که کار میکنیم در چندین جای از او استفاده کرده میتونیم و این کد ما را این قسم میکنه که یعنی یک بخش لاجیک ما در کلاس گرفته میشه و ما بس در کل یعنی در صفحات عمومی خود او رو فقط آبجکت او را کار میکنیم و یعنی کد ما منظم تر هم میایه و افیشنت تر هم میایه. Exactly. So that was what Abeda said. Farwa? سلام علیکم استاد، صبحتان بخیر. سلام بخیر باش. خب ما میخواستم که درباره object oriented گپ بزنم که object oriented که از یک نوع استایل است که توسط از اون ما میتونیم که پروگرامینگ کنیم و خوبی که داره object oriented پروگرامینگ که از در کوداش یعنی زود اکزیکیوت میشه و همچنان از لینتی بودن کد جلوگیری میکنه و همچنان در قبلا که ما پروسیجرال پی اچ پی را کار میکردیم در او به خاطر انجام یک اپریشن ما از فانکشن ها استفاده میکردیم، اما در Object Oriented Programming که هست ما به خاطر انجام یک عمل از object استفاده میکنیم، یعنی کلاس ها جور میشه و از کلاس ها object جور میشه و همقدر شد. Exactly, great. Thank you Farwa. دیگه کس؟ Anyone? Any advantage of using OOP? Why should we use OOP? Why should we not use OOP? So I think it is a no. Alright, so object oriented programming یا OOP یکی از پروگرامینگ پارادایم هاست، پروگرامینگ پترن هاست. یعنی که ما شما وقتی که یک اپلیکیشن را دیولپ میکنیم، یک سافتویر را جور میکنیم، پروگرامینگ میکنیم برای هر پرپسی که است، کودی که ما شما نوشته میکنیم این کود با کدام شیوه تنظیم شوه، کود ما چی رقم منیج شوه و چی رقم ارگنایزش کنیم به خاطر از اینکه کود ما منتیننسش آسان باشه، ریوزیبل باشه، فلکسیبل باشه، دیباگینگ از این کود آسان باشه، دوپلیکیشن نداشته باشه، پرفورمنس وایز کود ما افیشنت باشه، خوب اگزیکیوت شوه، لنتی کود نشه. اگر ما یک کلان اپلیکیشن کار میکنیم میفهمیم که hundreds and thousands of lines of code شاید دو باشه، باز hundreds and thousands of lines of code منیج کردن به خاطر یک پروگرامر و دو روزمره و یا مثلا بعد از یک مدت کار کردن پس به مراجعه کردن و تضمینی از این که او کود قدر ترانسپرنت باشه، پاک، نیت باشه و ریدیبل باشه، اندرستندیبل باشه، تضمینی از این وجود نمی داشته باشه. با این خاطر در اول میفهمین که پروگرامینگ میشد we had that top bottom approach که ما شما از لنثی کودا را کلش در یک فایل منداختیم و کلش در مو فایل اکزیکیوت میشد. به خاطر کود یوزیبیلیتی چیز نمی داشتیم. اگر امو کود ما در دیگه فایل نیاز می داشتیم، ما نیاز می داشتیم که یا همو کود پس وجه استفاده کنیم یا هم دوپلیکیت کنیم، کاپیش کنیم که به اصطلاح یک نوع سپاگتی کود که ما برش میگیم او جنریت میشد. یعنی که code management, code understanding و code reusability and flexibility، expansion پروگرام و کود تا که فردا سکوپ اپلیکیشن ما تغییر میخوره و ما بتوانیم که مثلا existing اپلیکیشن با یک سکوپ دیگه اکسپند کنیم، اکستندش کنیم. این چیزها در نورمال یا پروسیجرال یا استراکچر پروگرامینگ آسان نمی باشه. یعنی ما مختلف پروگرامینگ پارادایم ها داریم. به خاطر همین گپایی که گفتم تنظیم و منیجمنت پروگرام خود، کد خود، ما از کدام شیوه استفاده میکنیم. این شیوه را ما شما یک پروگرامینگ پارادایم میگیم. یعنی کار ما میشه اگر شما متوجه بوده باشین کارهایی که ما پیش میکردیم
let's say here این کارها را که ما کردیم کلش در پروسیجرال پروگرامینگ یا را انجام دادیم، یعنی که این کارها را ما شما کلش کدام اوپ کانسپت استفاده نکردیم. این کدها را شما already دیدین، گرچه ما کمی کوشش کردیم که کد ما کات اسکریپت ما و فایل ما و ویو ما این چیزها یک کمی فایل منیجمنت خود ما ایج انجام دادیم و یک کمی اصلاحش کردیم، but still it is a spaghetti code. یعنی کارهای ما اینجا میشه اگر بخوایم add record, edit record, delete record, show, search, login, logout, anything that we wish we can do it in the same procedure as well. قسمی که پیشتر کار کردیم. ولی اگر شما در کود ها و فایل هایش برین it might be a headache. If not now, it might be a headache an year later. برای از اینکه ما شما میفهمیم که به خاطر از اینکه یک اپلیکیشن وقتی که expand میشه then these codes won't be the same. حالا شما اینجا ببینید به خاطر یک اپریشنی که ما شما اینجا داشتیم، هر فایلی از اینجا که شما از اینجا باز میکنین you will see plenty of required and non-required code in here. Plenty of code which can be omitted from this file but it exists here. این رقم بیشتر اگزامپل ها را ما شما داده میتونیم. This is called a spaghetti code. جایی که مثلا ما شما ایون سیشن منیجمنت ما دمی فایل شده، سیرینا و لینکا و هیدر و فوتر تیم امام دمی جاست، تمپلیت امام دمی جاست، لاجیک پی اچ پی هم ما اینجا داریم، یگانی مارکاپ و استایل شیت هم اینجا داریم، جاوا اسکریپت هم اینجا داریم. That's why we call this a spaghetti code. به این خاطر که ما شما این کد ما بیشتر ارگانایزد باشه، ما شما مراجعه میکنیم و یکی از پروگرامینگ پارادایم ها یا کدینگ پترن ها را استفاده میکنیم. As I said before, منظوری از این نیست که ما شما او به استفاده نکنیم ما کدام کار نتوانیم کرده. کارهای ما این رقم هم میشه. We are doing it, we have done it in the procedural way, in the structured way. But it is not a good way. اگر احیانا همی اپلیکیشن ما میتو رقم ادامه پیدا میکنه، اینجا ده ها فایل جور میشه، اینقدر زیاد فایل جور میشه که شما تصورش کرده نمیتونید و هر فایلی که شما باز میکنین دوی رقم ده ها لاین آف کود دوپلیکیتد وجود داشته میباشه که از یک دیگه هیچ خبر نمی داشته باشن. مثلا اگر یک چیز ما اینجا استفاده میکنم همون چیز دیگه جای کار شد و باز ری رایتش میکنم دوپلیکیشن، باز مینتیننس و دیباگینگ از این سخت‌تر برای ما میشه. با این خاطر و برای از اینکه ما شما پروفشنال اپلیکیشن ها را دیولپ میکنیم most of the time از یک پروگرامینگ پارادایم استفاده میکنیم که در کد ما separation of concern وجود داشته باشه. او به این معنی که ویو ما مستقیم در یک جای باشه، کلاس های ما مستقیم در دیگر جای باشه، آبجکت ها نظر به کلاس ها هر جایی که استفاده میکنیم اگر کامن سیمیلر کد می باشه او را ما شما در یک جنریک کلاس مانده از او اکسپندش میکنیم تا که ما شما یک ریال لایف ایمیجینیشن، ریال لایف ورژن، ریال لایف رپلیکا آف دا اپلیکیشن داشته باشیم. یعنی چیزی که برای سناریویی که ما شما یک اپلیکیشن رو دیولپ میکنیم او را ما شما پراپرلی در یک پروگرام دیپکت کرده بتانیم. یعنی که اسوسییشن و ریلیشن ریال لایف آبجکت ها را ما شما کتی پروگرامینگ آبجکت خود داشته باشیم. با این خاطر most of the people use this OOP object oriented programming style. This object oriented style or object oriented paradigm of developing or coding is a very convenient way of organizing your codes, and it guarantees faster and easier execution, clear structure of the program, the dry property which is very important in codes. The dry means do not repeat yourself, we do not rewrite the code, we do not duplicate the code, we just reuse it, the full reusability. And not only them, they are not limited to these advantages, there are plenty of more advantages through which we prefer using this OOP concepts in OOP paradigm. یعنی که اگر اپلیکیشن ما بیشتر اکسپند میشه، سکوپش بیشتر میشه، در این رقم پروسیجرال اپروچ ما شما نمیتونیم که با آسانی یک اپلیکیشن اکسپند کنیم. اگر میکنیم پلنتی آف تایم ما را ویست میکنه. ولی اگر ما اوپ آبجکت اورینتدلی پیش رفته باشیم
ما و شما با معرفی کردن چند تا از کلاس ها و آبجکت ها میتونیم که اپلیکیشن خود هر طرف وسیع کنیم in the less time. در بسیار کمی وقت ما میتونیم که هر نوع اپلیکیشن واید چینجز بیاریم. برای اینکه ما و شما پیشتر گفتم separation of concern ایجاد داشته می باشیم. everything هر چیز مربوط و مرتبط با امو کار خودش می باشد، یک چیز در دیگر چیز داخل نمی کنیم. به این خاطر it has plenty of advantages. That's why در این زمان که ما شما میبینیم most of the applications, most of the modern day frameworks, libraries, application and anything, they are designed object orientedly. And that's why we need to learn and do the same work that we have done in a procedural way, and you have seen the hazard and the headache of it in an object oriented way so that you can see the convenience of it. First of the first وقتی که ما شما یک چیز استفاده میکنیم میفهمیم که به خاطر از اینکه ما شما کتش نابلد میباشیم it seems a bit strange, a bit weird. But as we are not accustomed to that practice, but once you are accustomed to it, then this procedural way of doing things will seem weird. But as باز شما خودتان میبینید که به خاطر انجام یک کار ما چقدر دوپلیکیشن و چقدر گدودی و سپگتی کود ایجاد داشتیم. So at the first you might be in a bit trouble. but as شاید برایتان یک نوع چی معلوم شد بفایده که برای انجام یک کار خرد چرا یک کلاس ها و چرا یک کانسپت ها را امپلیمنت کنیم، گرچه ابو کار ما مستقیم در پروسیجرال اپلیکیشن توسط یک لوپ یا توسط یک اف یا توسط یک وریبل کده میتونستیم همو کارا چرا در او در اوایل اقدر فایدهش معلوم نمیشه. but when you are in a real environment, in a real professional application development, then you will definitely see the use and advantage of using object oriented programming. باز در وقت procedural and structured programming براتان مستقیم معلوم میشه. so او په خوب قسمه که پیشتر گفتیم برای که شما بفهمین یکی از پروگرامینگ پارادایم هاست، یعنی یک شیوه دیولپمنت یک اپلیکیشن شیوه پروگرامینگ است که عبارت از آبجکت اورینتد پروگرامینگ است. در آبجکت اورینتد پروگرامینگ کل اپلیکیشن ما یا کل پروگرام ما based on an object دیزاین میشه، یعنی ارد گرد یک آبجکت ما شما اپلیکیشن خود دیزاین میکنیم. در اپلیکیشن ما هر چیز یک آبجکت می باشه. این مربوط باز به سناریو اپلیکیشن می باشه که شما در اپلیکیشن چی را دارین، کدام مین آبجکت ها را دارین و بالای کدام آبجکت ها شما میخواین که اپلیکیشن تان جور کنین. but anything in object oriented programming most of the time is an object. برای که ما شما قسمی که نامش از object oriented یعنی ارگرد یک آبجکت ما شما میخوایم که اپلیکیشن را جور کنیم. so we map the real world objects to the programming object. یعنی چیزی که در real world برای ما یک object معلوم میشه او را ما شما در پروگرام خود یک object میگیریم و بالای از او object کار کرده ما شما از او دیتایش و پراپرتی و بیهیویرش استفاده میکنیم تا که اپلیکیشن خود پیش ببریم. that is the concept of object oriented programming. یعنی در object oriented programming ما شما من تیم ما آبجکت می باشه که چی رقم ما شما یک ریال ورلد آبجکت با یک پروگرامینگ آبجکت تبدیل می کنیم و بعدا قسمی که او ریال ورلد آبجکت در ریال لایف یک کاراکتریستیک و فانکشنالیتی داشته می باشه، امو کاراکتریستیک و فانکشنالیتی شما در پروگرام چطور با او آبجکت جور کرده میتونیم و از او استفاده کرده میتونیم. That is the whole concept of object oriented programming. یعنی ما شما که یک سافتویر، یک اپلیکیشن، یک پروگرام، یک پورتال جور میکنیم او حتما با یک ریال ورلد سیناریو میباشه. برای اینکه ما شما کارهای ریال ورلد خود توسط پروگرامینگ میخوایم که دیجیتالایز کنیم یا اتومات کنیم. ولی کارهای ریال لایف که اتومات میکنیم then there will definitely be real life objects in every scenario. و ریال لایف آبجکت که در پروگرام ما با همو خواصش امپلیمنت میکنیم این شیوه پروگرامینگ میگیم آبجکت اورینتد پروگرامینگ. there is nothing more special about it. so that is how we can design an object. so in object oriented programming an object is anything that has some properties and characteristics.
هر آن چیزی که در ریال لایف ببینید پراپرتی و کرکترستیک داره و میتونه که یک پراپرتی کرکترستیک این بیهیویر داره و میتونه که یک آبجکت پروگرامینگ ما بوده باشه و از ما شما در با همون کرکترستیک و بیهیویر در پروگرامینگ دیپکتش کنیم ازش استفاده کنیم. ما شما یک کاتگورایزیشن رو داشته می باشیم، یعنی سعی کنید اگر فرضاً در ریال لایف ما شما اپل داریم، یک سیب اگر مثالش بگیریم، سیب که است یک تعداد از کرکترستیک داشته می باشه، شاید یک تعداد از فانکشنالیتی داشته باشه. همین رقم بنان اگر شما ببینید یک تعداد از کرکترستیک و پراپرتی، ابو رقم بنگور اگر شما ببینید در عموم این کلی از یا کی است نظر به characteristic same هستند. So they are all the objects of a similar class. یعنی به این معنی که اگر ما شما گپ اپل میزنیم، اپل نظر به characteristic یعنی که یک میوه که است که نامی از این اپل است، مثلا این اپل که است از خود یک وزن داره، یک رنگ داره، یک ذائقه داره، مثلا یک قیمت داره، یک شیپ داره، شیپش شما دیپک کرده میتونین. These are all the characteristics of an apple. امی رقم اگر شما مثال بنانا را میگیرید، بنانا مثلا باز از خود یک رنگ داره، یک قیمت داره، یک وزن داره، یک شیپ داره. These are all the characteristics of banana. امی رقم اگر در منگو ببینید با different values یا کلشان same characteristic داره، یعنی قیمت های شاید تغییر کنه. اپل رنگش یک است، منگو را رنگش دیگه، بنانا رنگش دیگه، شیپی از شیپی که فرق میکنه. و اون طرف قیمتایش، وزنایش دیگه، خواصش، ذائقهش از یکیش دیفرنت می باشه، سملش، بویش از یکیش دیفرنت می باشه دیگه. بیهیویرش مثلا سیدلس است، نیست، ای تخم داره، ای نداره، ای تخم داره. پوست کردنش مثلا ای پوست میشه، هم میشه هم نمیشه، ای پوست میشه، ای پوست میشه. به این طریق شما میتونین که مثلا ببینید کلشان سیم کرکترستیک داره ولی different value داره. These are all the objects of a similar group. اما similar گروپش باز ما شما یک کلاس میگیم، قسمی که کلش آبجکت های یک کلاس فروت بوده میتونه. حالا اگر ما شما با different گروپ بیایم، مثلا گروپ موتورا را اگر ما شما ببینیم، در گروپ موتورا باز ما دیگه مثال های موتورا را داریم، مثلا BMW، آدی، مثلا تویوتا، مثلا دیگر نوع موتور. آره کلی از یا یک نوع بیهیویر و یک نوع کرکترستیک دارن. مثلا اگر موتور تویوتا باشه هم نظر به رنگ و نظر به قیمت و نظر به مدل و نظر به کمپانی و نظر به برند و مثلا نظر به ازی که چند سیته است، نظر به ازی که دست راست است، دست چپ است. همین رقم موتور آدی را اگر ببینین با همین کرکترستیک دیفرنت ولیوز داره. همین خواص مثلا والوو موتور داره. همین رقم اگر بی ام دبلیو را ببینین، فراری را ببینین، هر موتوری که شما نام میگیرین در سیم کلاس، در سیم کاتگوری که آمدن، سیم کرکترستیک و سیم پراپرتی و سیم بیهیویر داره. مگر از بیهیویرش گپ بزنیم، تویوتا اگر ریز اکسلریتر داره، بریک داره، کلچ داره. همین رقم آدیم اکسلریتر داره، بریک داره، کلچ داره. همین رقم مثلا والوو هم بریک میگیره، اکسلریتر میگیره، حرکت میکنه، استاد میشه، دروازش باز میشه، دروازش بسته میشه. یعنی نظر به خصوصیات اگر ببینین این گروپ آبجکت ها کلش یک کاتگوری، یک همانند خصوصیات و همانند کارها داره که میشه زیر یک کلاس کارس. اگر یا را ببینیم یا من حیث بیوه یک نوع خواص و بیهیویر دارن که یا زیر دیگه کلاس میان. یعنی کلاس ها چی هستن؟ اصلا یک دیزاین، یک بلوپرینت، یک کاتگوری، یک هماهنگی بین آبجکت های سیمیلر که باشن او را ما شما یک کاتگوری یا یک کلاس میگیم که دو کاتگوری دو کلاس هر آن آبجکت که همو سیمیلر بیهیویر و سیمیلر کرکترستیک را داشته می بود او در جمع همین کلاس ما شما حساب کرده میتونیم. The main pillar of object oriented programming is object. Object هر آن real life چیزی که کرکترستیک و بیهیویر داشت تو را ما شما object گفته میتونیم. و object که ساخته میشن
بنابر یک کاتگوری، بنابر یک گروپ، بنابر یک کلاس، بنابر یک استراکچر یا دیزاین ساخته میشه که برای از آبجکت استراکچر یا دیزاین کلاس میده. ما شما کلاس این آبجکت که شناختیم، یعنی که ما شما آبجکت اورینتد پروگرامینگ در عموم شناختیم. This is as simple as it is. Now see اگر ما شما اینجا ببینیم در این مثال ها هم this fruit is a concept. This fruit does not exist. شما میوه را کدام جای دیدین؟ میوه وجود نداره. یا کار، اگر موتر شما بگوین کار is a concept. کار does not exist. موتر نیست. ما که میگم موتر، مثلا کو موتر، کدام موتر، ولی موتر که ما شما میگیم یک مفکوره در ذهن ما میاد. وقتی که ما میگیم موتر یعنی یک اله که توسطش ما از یک جای به دیگه جای رفته بتانیم. او هر رنگی که است، هر شکلی که است، هر سایزی که است، اتومات است، گیر است، دست چپ است، دست راست است، خرد است، کلان است، قوی است، ضعیف است، قیمت است، ارزان است، این هر یکش که باشه این چیزا در ذهن ما نمیه وقتی که ما شما نام موتر یا نام کار میگیریم. فرضاً من که میگم که احمد در موتر آمد، ولی ما یک قدر در تصور ما میاد که در همو وسیله آمد که توسطش از یک جای به دیگه جای آدم رفته میتونه. 4 تایر داره، 2 یا 4 دروازه داره، یک نفر رانندگیش میکنه و او موتر خاصیتش این میباشه که حرکت میکنه، استاد میشه، مردم از یک جای به دیگه جای انتقال میده. این چیزا در ذهن ما میاد. این چیزا در ذهن ما نمیاد که مثلا در کدام موتر مشخصی آمده خواد باشه تا که ما شما موتر شدیده نبوده باشیم. یا می رقم اگر ما میگیم مثلا من میوه را خوش دارم یا من میوه میخورم I like fruits. So which fruit? We do not know. یعنی تانوز میوه وجود نداره، ولی در عموم کنسپت فروت ای است که مثلا یا یک نوع چیزای خوردنی می باشند که هر یکیش از خود ذائقه داره، مثلا نظر و نوعش، هر یکیش از خود رنگ داره، هر یکیش از خود بوی داره، هر یکیش از خود یک شکل داره، یک قیمت داره، یک these are the properties, characteristics of this category, this class. یعنی نظر به کلاس، نظر به کاتگوری که ما میگیم اصلا این چیزا وجود ندارن. fruit is a concept, car is a concept until and unless one is met with the same characteristic. تا که یک موتر هم پیشتر که گفتم با مو خواص ما شما یکیش بسازیم یا ببینیم، باز میگیم که آلی ای یک فیزیکال یا ریل موتر شد، وگرنه موتر وجود نداره. همین اسوسییشنی که ما در ریل لایف داریم، همین اسوسییشنی که در پروگرامینگ هم وجود داره. class does not exist. کلاس یک کانسپت می باشه، یک بلوپرینت، یک دیزاین می باشه، یک استراکچر می باشه که در اینجا خصوصیات و بیهیویر و کارهای یک آبجکت از امی کاتگوری داشته می باشه. وقتی که ریل آبجکت را باز ما شما می بینیم، باز می فهمیم که یا این چیزایی که این خاصیت ها را داره then that is of this concept of this class. یعنی اگر یک نفر حالی بیایه و یک شفتالو را ببینه، then شفتالو نظر به کانسپت که ما شما از فروت داریم این را ریلیت کرده میتونیم که this شفتالو is of type fruit. شفتالو از نوع میوه است. یعنی که اگر شفتالو شما ببینین یک رنگ داره، یک بوی داره، یک چیزی خوردنی است، خوشایند است، او داره، صحی است، وزن داره، شیپ داره. So it means now that is of type class fruit. So this is how we associate a class in an object. وقتی که در ریل لایف در ما این رقم کانسپت ها و آبجکت ها را داشته باشیم، همین رقم در پروگرامینگ هم دیپیکت میکنیم. حالا اگر مثلا ما اینجا گپش بزنیم در این پروگرامینگ سناریو، ما شما اینجا چی داریم؟ شیلا، علی خانزاده یا عابده. Now what are they? They're humans. They're persons. They're people. حالا ما که میگم شیلا، so if I see مثلا میگم Ali, if I see to Ali has a name, Ali is a person, Ali lives, Ali breathes, Ali eats, Ali sleeps, Ali has 2 hands, 2 arms, 2 legs, for example 2 eyes, it is shaped like the human. So it means این خاصیتایی که Ali داره یا خاصیتای یک گروپ هستن، یک کاتگوری، یک کانسپت است که او کانسپت ما شما انسان میگیم، پرسن میگیم. حالا این پرسن در مختلف جای استفاده میشه. اگه این پرسن من حیث استودنت ما استفاده میکنم، قسمی که اینجا میبینین در سناریو استودنت پرسن استفاده کردیم. بازی یا پرسن یک جدا کانسپت، استودنت یک جدا کانسپت میشه.
برای اینکه مثلا هر استودنت اگر ما بگیم، مثلا اگر ما بگیم که احمد یک استودنت است، همین گپ اگر ما شما در ریال لایف با جز از پروگرامینگ میخوایم تشریح کنیم، احمد یک استودنت است، چی مانا؟ که احمد خصوصیت ها خواص استودنت داره، کارهایش مانند استودنت است، او فانکشنالیتیش هم استودنت است و کرکترستیکش هم استودنت است. یعنی ما که میگم احمد استودنت است، استودنت خاصیتایی که داره باید احمد داشته باشه. استودنت خاصیتش چی می باشه؟ کرکترستیکش. استودنت آیدی داشته می باشه، استودنت نام داشته می باشه، استودنت عمر داشته می باشه، استودنت جندر داشته می باشه، استودنت نشنالیتیش باید ما بفهمیم، استودنت صنفش معلوم می باشه، استودنت مضامینش معلوم می باشه، استودنت استادش می باشه، استودنت مثلا در کدام پونزه سو می باشه، در کدام دیپارتمنت سو می باشه. این چی هستن؟ چیزهایی که مرتبط به استودنت هستن. و دیگه کارهایی که استودنت میکنه، استودنت به صنف میاد، استودنت درس میخوانه، استودنت مثلا کارخانگی میکنه، استودنت امتحان میده، استودنت. these are the behaviors of a student. یعنی این چی شد؟ استودنت یک کنسپت شد. استودنت وجود نداره تا که احمد وجود پیدا نکنه. یعنی با همو کارهای استودنت جنبه عملی را کی میته؟ احمد میته. وقتی که احمد استودنت شوه، وقتی که احمد استودنت نشه، ما میگیم که مثلا هیچ استودنت ما در دنیا نداریم، ولی فقط کنسپتش وجود داره که استودنت اینی کارا را باید بکنه و اینی خواص را باید داشته باشه. ولی صحیح است، در مفکوره ما است، دیزاینش موجود است، ولی هیچ کس راضی نیست که یک استودنت شوه، یعنی مو خواص و بیهیویر استودنت به خود عملی کنه. باز ما اکچوال استودنت نداریم، فقط کنسپتش داریم. That is the association of a class with an object. یعنی این رقم یک کلاس که یک آبجکت ارتباط داره. که کلاس چی است؟ به خاطر جور کردن یک آبجکت یک مفکوره است، یک کنسپت، یک دیزاین، یا یک استراکچر، یا یک بلوپرینت می باشه. آبجکتی که ما میخوایم جور کنیم او چی رقم یک آبجکت باشه، کدام خواص و کدام بیهیویر داشته باشه، او را در کلاسش ما میگیم. بعدن هر آبجکتی که با امو خواص یا هر فیزیکال چیزی که ما با امو خواص و با امو بیهیویر بخوایم بسازیم، از امو کلاس که بسازیم او میشه آبجکت از کلاس. This is the main concept of a class in an object. If you want to do object oriented programming, then you definitely would like to have an object. برای خود جور کردن آبجکت کانسپتش اول ضرور است. You need to define که آبجکت چطور باید باشه و او کانسپتش تا کلاس جور میکنیم. کلاس که جور کردیم، از یک کلاس باز ما میتونیم مولتیپل آبجکت را داشته باشیم. That is how an object programming works. See, اگر جمع یک مثال بگیم for example ما میخوایم که let's say یک به اصطلاح یک کار واش سیستم را داشته باشیم. موتورشویی یک کنسپت مثلا میخوایم داشته باشیم. حالا در یک موتورشویی چطور باید باشه؟ وقتی که شما یک موتورشویی را جور میکنین، مستقیم خونه میرین خشت و گل گرفته که ما آماده موتورشویی را جور کنیم. اول کاری که شما میکنین چی است؟ که برای موتورشویی یک دیزاین داشته باشین، یک کنسپت اول بگوین، یا در ورق یا در ذهنتان یا کاتیکاس شفایی بگوین، هر رقم که میگین. پراپر وی چی است؟ که وقتی که هر یک تعمیر یا هر یک چیزی اعمار میشه، که اول یک نقشهش ساخته میشه، دیزاینش. حالا اگر ما مثلا بگیم که اینجا دیزاین یک موتورشویی را ما میخوایم داشته باشیم، then see how can we do that. ما میگم که موتورشویی ما گرچه ما اینجا در اسامی خوب نیستم، خب شما فقط کنسپت بگیرید. فرضاً میگم که موتورشویی ما اینقا یک ساحه داشته باشه، این ساحه شال مثلا ما دیفاین میکنیم که باشه فرضاً چقدر 15 متر در 12 متر ساحه باشه. در اینجا که هست مثلا میگم که با دو بخش تقسیمش میکنم. یک اینی بخش است که اینجا ما به خاطر کستومر خود let's say که پارک and در بخش دیگهش کافه جور میکنیم. کسی که موتر میاره اینجا ساعت خود تیر کنه، اینجا چیز میخوره بخوره. در اینجا که هست مثلا میگم که موتورشویی ما یک راه دخولی داشته باشه، so I'll just create a way for it. وقتی که موتور داخل میشه، بازی جا میگم که مولتیپل استندا باشه، let's say که یک موتور پایش باشه،
این دوم موتور پایش باشه، این سوم موتور پایش باشه. حالا میگم که موتور ما نظر به شماره 1 استند، 2 استند، 3 استند، 4 استند موتورشویی داریم. مثلا میگیم که جک داره، موتور سر جک بالا میکنه، so I'll give it a J and این دو تا ساده هستند. حالا وقتی که یک موتور می ایجا مثلا ما شما یک ساحه دیگه داریم، بعد از اینکه موتور شسته شد ایجا باز بیا برای صافی کاری یا خشککاری، so I'll call it a dry room. صحیح این رقم. now see I have designed a concept for my car wash. آره کدام کار واش وجود داره؟ No it doesn't. برای از اینکه تانوز ما این چیزها را جور نکردیم، فقط گفتم دیفاین کردم، کنسپت گفتم که کارواش اگر است ای تو باید باشه، اگر نه نیست. آلی this is the design of the car wash and this is the concept of it, the structure of it. یه برای ما میگه که مثلا چند تا استند داریم؟ 4 تا استند. چند تا جک داره؟ 2 تا. چند تا ساده است؟ 1 تا. چند پارک است؟ 1 تا. چند کافه است؟ 1 تا. چند ری روم است؟ 1 تا. مثلا میگم چند استاف داشته باشیم؟ برای هر پایه 2 استاف، 8 استاف. برای درای روم 4 تا استاف، مثلا 8 استاف برای موتورشویی، 4 استاف برای درای روم، 2 استاف برای کافه، 1 استاف برای نگهداری پارک. So see what have I done? I have designed a concept but it doesn't exist. حالا اگر شما برین ببینین کجاست این موتورشویی وجود که نداره اصلا. ای شد دیزاینش، کنسپتش، بلوپرینتش. ایرا ما شما میگیم کلاس. در پروگرامینگ ایرا کلاس میگیم. در ریال لایف ما ایرا دیزاین یا کنسپت یا بلوپرینت میگیم. که اصلا نه کلاس وجود داشته می باشه و نه دیزاین یا کنسپت. قسمه که پیش انجینر یک نقشه باشه یا پیش صاحب خانه یک مفکوره باشه. حالا اگر بخوایم که می کنسپت ما پرکتیکل ایمپلمنت کنم، ما چی باید کنیم؟ این کنسپت ور داشته با یک انجینر یا با گلکار میتیم و او میایه با یک ټیکه‌دار میتیم. این نقشه را دیده، ساحاتی که ما دیفاین کردیم، کنسپتی که دیفاین کردیم، جایی که دیوار کشیدیم، جایی که خشت گفتیم، جایی که چمن گفتیم، با همون طریق با همین نقشه وجود میده، فیزیکلی جورش میکنه. وقتی که این نقشه فیزیکلی مثلا در چاره گل سرخ با وجود بیایه، بازی چی میشه؟ یک آبجکت از این کنسپت میشه، یک آبجکت از این کلاس میشه. یعنی در چاره گل سرخ این شد یک موتورشویی ما فیزیکلی در کجا به وجود آمد؟ در چاره گل سرخ. نامش هم ماندیم مثلا گل سرخ کارواش. ما اگه می کاروبار ما باشه، همی برند ما باشه، همی موتورشویی مثلا ما در چاره برکی هم میخوایم، باید چی میکنیم؟ پس از سر خو ما این کنسپت جور نمیکنم. پس از سر از کنسپت جور کردن مثلا 1 ماه 2 ماه 3 ماه ما مشوره کردیم، نظریات جمع کردیم، انجینر سرش کار کرده، کنسپت جور شده، ساحهش تعیین است، مصرفش معلوم است، مردمش معلوم است، کنسپت جور است. حالا باز در چاره برکی که من بخوایم امی رقم یک کارواش داشته باشم، پس از سری را جور نمیکنیم. کنسپت به شما در ورق است، فقط به انجینر میگیم که برو در چاره برکی به نام برکی کارواش امی سیم کنسپت جور کو. او از امین کلاس دوم آبجکت برای ما در برکی جور میکنه. اوجا که جور میکنه چی قسمی که در خاصیت ها و خوبی ها و بدی هایی که کارواش ما در چاره گل سرخ داشت، سیم کنسپت در چاره برکی implement میشه. So we will have the same car wash in 2 different places with same properties, same characteristics, same functionality, same stuff, same park, same stands and everything same. اگر بخوایم مثلا در کارتناو یکی چه جور کنم، از امی نقشه از امی کنسپت به انجینر میتیم، جایش میگیم کارتناو یک آبجکت کارتناو باشه. در کارتناو با همین نام با همون خصوصیات یک کارواش دیگه را جور میکنیم. This is the concept of a class in an object. یعنی ما که اینجا پیشتر گفتیم یک کلاس چی می باشه؟ یک کلاس فقط یک کنسپت می باشه که وجود نمی داشته باشه، یک دیزاین، قسمی که میوه، موتور، کارواش، این رقم هر چیز کی است. ولی وقتی که ما شما پرکتیکلی او کنسپت امپلمنت کنیم، از او باز مثلا یک آبجکت ریل جور میشه که او به وجود میاد جور میشه. So that is how an object is created. For creating any object, first of all we need its class. When the class is created, we can have many objects with the same design, with the same characteristic, but separate from each other. That is the concept of object oriented programming. قسمی که پیشتر گفتم، اگر اینجا ما یک
مثال کارواش گرفتم، این میتونه یک ریال لایف اگزامپل، یک پروگرامینگ اگزامپل باشه. یعنی اگر شما بیاین بگوین که مثلا اینمی سیستم ما شما اتومات میکنیم، اینجا اگر شما متوجه بوده باشین هر یک استودنت که ما شما رجیستر میکنیم این سیم کاراکتریستیک داره. هر استودنت آیدی داره، نام داره، ایج داره، جندر داره، نشنالیتی، هابی، ادرس، ایمیج. و هر استودنت تانوس فانکشنالیتیش خونه گفتم شاید سم فانکشنالیتی داشته باشه. یعنی استودنت اگزم میته، اگر اگزم میته خویم اگزم میته. این استودنت حاضری میته، اگر ای حاضری میته یا حاضری میته. یعنی که اگر ای درس میخوانه ای هم درس میخوانه. نظر به بیهیویر، نظر به کاراکتریستیک، اگر اینجا 100 تا استودنت است یا 2 تا است، 1000 تا است یا 5 تا است، کلشان سیم هستند. به این خاطر برای کلی از اگر ما شما بیایم سیم یک کانسپت دیزاین کنیم، یک کلاس دیزاین کنیم، یعنی ما میگم که ما یک کانسپت، یک بلوپرینت، یک دیزاین استودنت هم میخوایم داشته باشم. this is a student concept. میگم که هر استودنت نیم داره، هر استودنت فون داره، هر استودنت ایج داره، مثلا هر استودنت جندر داره، هر استودنت let's say مارکس داره، کلاس داره. این کلاس یعنی سنفش است، فکلتیش می باشه. حالا این کانسپت ما شد. هر استودنت که ما اگر از امی کلاس برش، از امی کانسپت برش یک آبجکت جور میکنم، so that would be او همو خصوصیات و فیچرها را داشته خواهد بود. This way we can automate. باز ما نیاز نداریم به هر استودنتی که نو میآید برزو دیفاین کنیم که آیا تو نام داری نداری، ایج داری نداری. These are the things that we require from a student. ما میخوایم که یک استودنت داشته باشه. باز هر استودنت برای هر یک از ولیو متفاوت خود که میتادین we will have a generic code for that. So that is the concept of object oriented programming. اینجا در آنلاین هستیم، به اون خاطر همون فیزیکال اگزیستنس شما را من نمیبینم که کی چقدر میفهمه نمیفهمه. در پشت اسکرین گپ زدن آسان نیست. اگر شما نمیفهمین ما چیزی که میگم then you can raise your hand and ask me. اگر میفهمین خب باز پیش میریم. Any problem? Anyone? No problem. Well, I hope you are getting my point. هی گپ یک کمی دور و دراز و طولانی شد برای اینکه کانسپت یک کمی مهم است. اگر مستقیم بریم کلاس در 2 سکند جور میشه، آبجکتش در نیم سکند جور میشه، ولی برای اینکه نفهمین که چرا جورش میکنیم چی است، باز جور کردنش تنها شاید بیفایده باشه. So I hope you have gotten the idea of object oriented programming. بیشتر و بیشتر که باز ما در کد کار میکردین اموجم باز میگیم که مثلا چی خوبیایی ازی است، چرا ما تفاوتایش با پروسیجرال کد که already شما کردین نظر بازو میگیم، باز انشاءالله بهترم خواهد فهمیدین. So this is what an object oriented programming is and you have known that. برای از که ما شما object oriented programming آغاز کنیم، شروع کنیم، the first thing that we need is creating an object. و بخاطر جور کردن object we need a class. So first of all we need to define the concept, the blueprint, the design of an object using a class. و در PHP که ما شما کلاس جور میکنیم فقط یک کلاس کیورد استفاده کرده کلاس جور کرده میتونیم. This is as easy as it is. Now see, اگر ما اینجا practically بیم و یک کلاس بخوایم جور کنم، so what I'll do, I'll just create a new page و در این پیج آمده سیو میکنیم در دایرکتری خود. اینجا در آنلاین وب کلاسز یک فولدر برای جور میکنم با نام OOPS و در Object Oriented Programming Concepts آمده مثلا برای یک نام میتیم که I think this is 25th class, so I'll just call it 25th.php. پس آنطورا باز relevant class های خود میگیریم. So see now we have this file. ولی اگر بخوایم که اینجا یک کلاس داشته باشم, you know that we need to have our PHP block and inside PHP block اگر یک کلاس یک کانسپت پیشتر که گفتم بخوایم جور کنم, so I'll just give it a keyword of class. با کلاس تا نام بدین, هر نام که میخواین بدین you can give it. این کمی naming convention گپ داره که پس آنطورا باز گپ میزنیم مال بیسیک یاد بگیرین. مثلا you can give it any name as per the identifier rules.
آیدنتیفایر رولز که از اول میفهمین همون اصولی که برای نامدهی وریبل یا فانکشن است، همون اصول برای نامدهی کلاس هم است. ریزرورد نمیتونه، اسپیس نمیتونه بگیره، اسپیشل کاراکتر نمیتونه، شروع از عدد نمیتونه، همون اصولی جمع است. For example, if I just give it the name of the car wash, for example, I'll say car wash and then body of the class. See, this is how we can define a class. تانوز قسمی که میجا پیشتر گفتیم، تانوز ما فقط concept جور میکنیم. If we try to implement this concept، یعنی در concept در اینجا در programming در کلاس دیفاین میشه. این دیزاین برای آبجکت است. هر کارواشی که جور میشه ما میگم آلی دیزاینی که ما میگم با می دیزاین جور شود. ما میگم که هر کارواشی که ما جور بکنم اون کارواش ما باید یک آیدی مخصوص داشته باشه. کل پراپرتی ها و کرکتریستیک های یک آبجکت که جور شدنی است که جور نیست، ولی ما میخوایم که برایش در دیزاین تعیینش کنیم. او را در وریبل های PHP میگیریم که وریبل PHP را در داخل کلاس ما شما پراپرتی میگیم. مثلا یک پراپرتی را برای دیفاین میکنم که میگم که فار ناو پابلیک باشه و میگم که لیتس هر یک سیریل نمبر یا یک آیدی مخصوص داشته باشه هر کارواش. So this becomes a property. مثلا میگم که دیگه پراپرتی است که هر کارواش ما یک نیم داشته باشه. یعنی از این کانسپت که ما شما اینجا کارواش جور کردیم گفتیم که کارواش گل سرخ است، این کارواش برکی است، این کارواش چی است؟ کارتینو بود. So this way I'm giving them names. کلی از از یک کانسپت جور میشن but they have different names. ولی هر یکیش باید یک نیم فیلد داشته باشه. دیگه ما میگم که مثلا این کارواش مثلا که مثلا آیدیش یک شد و نامش گل سرخ شد، من میگم که what does it have the number of stands. So I'll just say public dollar stand number. چقدر stand داره. Then if I just say for example public dollar the number of parks. So if I say number of parks چند تا پارک داره. Then if I say public for example if I have to say the این کارواش که ما هستیم نظر به موقعیتش کارواش فیش چقدر می باشه تعیین شده می باشه. for example اگر ما بگیم the این کارواش ما number of employees چقدر است staff number of staff. So this way you can see که ما شما چی میکنیم نظر به کانسپت خود یک دیزاین با آبجکتی که جور شدنی است ایرا ما شما based on their properties دیفاین میکنیم. حالا میگم در این کارواش یک موتر که میایه کدام بیهیویری داشته بی باشه. بیهیویری یک کلاس ما شما یا بیهیویر یک آبجکت توسط فانکشن PHP دیپکت میکنیم. همون فانکشن هایی که شما already بلد هستین. اگر اینجا من یک فانکشن جور کنم let's say که در کارواش یک فانکشنالیتی let's say کار سرویس می باشه. کار که می اول باید سرویس شوه. So I'll just say there is a function and نام فانکشن مثلا میمانیم کار سرویس. اگر کدام attribute parameter داره well and good return that type داره well and good. If not you can just continue with it. And now if I say car service چی رقم میشه you can define it here. مثلا میگم که اول clean the interior of the car and then if I just say مثلا next after that let's say okay, draw pure water on it. And then for example after that if I say use foam or shampoo to clean. این رقم مثلا کار سرویس. مثلا دیگه بیهیویری است که بعد از اینکه کار سرویس شد میگم که ما شما یک بیهیویر دراینس داشته باشیم. درای کار درایر کار درای کجا رفت Control Z. So now if I have to define که مثلا کار که درای میکنیم first let's say echo first use air blower
مثلا باز میگیم که ایکو then use scarf، یعنی که رقم ما different behavior میگیم. and at the end مثلا کارواش ما یک functionality fee collection داره، so I'll just say fee then behavior کالی برای مثلا define میکنیم این است که let's say return type نداره and I'll have to define it here echo go to the counter and pay fee. سی یعنی اگر شما دارمون ببینین ما اینجا چی کردیم؟ یک کنسپت جور کردیم، گرچه بسیار خوب کنسپت نیست، you can define it better but فقط یک کنسپت است که یک کار واش چی خصوصیات داشته می باشه، چی کارها دو انجام میشه و هر کارش چگونه انجام میشه. This is just a concept. و این کنسپت دیزاین ای بلوپرینت ما توسط کلاس ایمپلمنت کردیم. کلاس که جور میکنیم توسط یک کلاس کیورد. دیگه شما میبینید سیم پی اچ پی پراپرتی هستن، سیم پی اچ پی فانکشن هستن، سیم پی اچ پی استیتمنت هستن. we are still using PHP. او کدام زبان دیگه نیست. در همه سنتکس ما کد خود ارگانایز میکنیم، قسمی که پیشتر گفتیم، به خاطر مو خوبیایش. حالا اگر ما خواسته باشم که یک کارواش در چاره گل سرخ بسازم، then I can create an object of this car wash by the name of گل سرخ. این کل پراپرتی ها و بیهیویر در چاره گل سرخ خود به خود به وجود میاد. اگر در چاره برکی بخوایم داشته باشم، اگر آبجکت از این کار باشد بسازیم، همین کل بیهیویر و فانکشنالیتی و چیزا در برکی به وجود بیاد. so we can create it. حالا اگر ما یک قسمی که پیشتر گفتم کلاس از خود وجود داره، فقط یک دیزاین شد، تا هنوز در هیچ چاره ای کارواش به این خصوصیت وجود پیدا نکرده. اگر شما این فایل بیاین و در براوزرتان لود کنین you won't see anything. ما یک فولدر با نام Object Oriented Programming Concepts داشتیم و در داخل از این فایل با نام 25.php بوده. اگر شما می فایل باز کنید you can see there is nothing, it is blank. یعنی می فایل اگر شما لود کنید اصلا وجود نداره، یعنی در مموری جای میگیره، نه کدام ولیو داره، نه کدام کسی را استفاده کرده. this is just a concept. یک کلاس چی وقت فیزیکلی به وجود میاد؟ وقتی که آبجکتی به همین کنسپت داشته باشه. در پی اچ پی که کلاس جور کردیم به این ترتیب، آبجکتش که جور میکنه در همین فایل برای تست هنوز جور میکنم. بسیار آسان است. یک آبجکت وریبل بگیرین، مثلا من میگم که گل سرخ، اگر این برانچ گل سرخ باشه میگم که مساوی میشه به نیو کیورد، به همین پراپرتی ها و بیهیویر فیزیکال جای در مموری الوکیت میکنه تا که این چیزا اکچولی به وجود بیاد. به این خاطر نیو کیورد. و دیگه نام کلاس ما کی است؟ کار واش. کنترل سی کنترل بی، کار واش. با این آسانی ما میتونیم که یک آبجکت ساخته کلی بیهیویر و کاراکتریستیک را در مموری به وجود بیاریم توسط این یک لاین آف کد. در پی اچ پی باز ما شما به خاطر آبجکت ساختن دو کنونشن داریم، یک this کنونشن است without any constructor call، یک this کنونشن است with constructor call. معمولا خوب پرکتیسی است که with constructor call ما استفاده کنیم، but PHP has an exception که رقم کار میکنه until we have a user defined constructor که او چیز بعداً گپ میزنیم but we can just call it. حالا اگر ما مثلا بخوایم که در دیگه چاره به همین کانسپت باز یک کارواش جور میکنم، من نیاز ندارم که کلی چیزا را بار بار برای هر کارواش از سر دیفاین کنم. اینجا در دیزاین در کانسپت دیفاین است. ما فقط در دیگه چاره به همین دیزاین مثلا ما میگم که برکی مساوی میشه با نیو کارواش. چی میکنه؟ با مو کانسپت کارواش در برکی هم برای ما یک کارواش جور میکنه. اگر مثلا بخوایم سیوم جور کنم، مثلا در کارت now then I can just say new car wash. حالا ببینید هر سه شان از سیم کلاس جور شدن، هر سه شان همین آیدی، نیم، ستند نیم، فی، استاف نمبر داره با ولیوهای خودش. البته هر سه شان کار سرویس داره، هر سه شان کار رایت داره، هر سه شان فی داره. میتونه که بسیار یک کلاس وسیع، کدش بیشتر، کانسپتش بیشتر کلان باشه. ما میتونیم با یک کلاینت کل کد برای هر یکی جدا جدا در مموری الوکیت کنیم، ریوزش کنیم و استفاده کنیم.
حالا اگر مثلا بخوایم از گل سرخ then I can say for example که دلار گل سرخ کدام فانکشنالیتی یا کدام بیهیویرش که استفاده میکنی دیفاین کرده میکنی، آیدیش دیفاین میکنین، نامش یا مثلا کار سرویسش کال میکنین. در پی اچ پی سینتکسی است که ممبر یا پراپرتی هر ممبر دیتا ممبر یا فانکشن متد ممبر که کار میکنیم از این سینتکس استفاده میکنیم. اروکی یعنی از این آبجکت در گل سرخ میخوایم که کار واش کار سرویس کال کنم، اینجا سه کار سرویس سیوش کنین، بیان پیجتان ریلود کنین ببینین در گل سرخ میگه کی رقم کار سرویس است. اگر میخواین مثلا در برکی کارش کنین then you can say برکی کار واس دلار برکی مثلا میگم که اینجا کار درایر چی داره so I'll just say کار درایر save and refresh ببینین در برکی کار درایر است. یعنی شما میبینین که ما شما در کانسپت در دیزاین یک جای یک بار کانسپت یک آبجکت جور میکنیم، اگر خواسته باشیم می رقم صدها آبجکت با می کانسپت با می بیهیویر با می فانکشنالیتی با می فیچرات داشته باشیم. This is the advantage of using object oriented programming که ما که پیشتری جگه پیش زدیم کد ما را مختصر میکنه، کود ریوزیبیلیتی داره، do not repeat yourself است و کود ما کلین میشه. اینجا خب ما گرچه درست استفاده نکردیم ایرا ما در یک جای میمانیم، آبجکتش هر جایی که نیاز باشه اونجا میمانیم، بازی مودیولاریتی را به وجود میاره. یعنی اگر هر وقت که ما مشکل در کار آبجکت داشته باشم در کار واش من نیاز ندارم که به دیگه بخشا برم و هر جای در هر پیج دست بزنم، مستقیم کارواش خود که اصلاح میکنم کل پراجکت وایز در کارواش تغییرات خود به خود میاد. اگر او 100 جای استفاده شده باشه 50 جای it will automatically be depicted. This is the advantage of using object oriented programming, and for that as we said the basic concepts are class and object. There are many more things which I do not want to rush you with in the first introductory class, so I'll advise you all to just go through these. ای را یک کمی بخوانین. دیگه کتاب های آبجکت اورینتد پروگرامینگ که شما در هر زبان دارین، کس اگر در جاوا خوانده باشه یا در سی شارپ خوانده باشه یا در دیگه زبان، از هر زبانی که خوانده باشین آبجکت اورینتد کانسپت ها در کلش سیم است. فقط اینجا برای ما سنتکس یعنی پی اچ پی مهم است که اینجا کلاس چطور ساخته میشه و پراپرتی ها و متد چطور دیفاین میشه و آبجکت چطور ساخته میشه. می کاری که ما کردیم. فردر باز بیشتر چیزایش ما انشالله کار خواهد کردیم. شما برای هنوز چی کنین؟ read about the object oriented programming که چی است کانسپت وایز، پرکتیکش انشالله ما اینجا بیشتر باز کار میکنیم. برای از اینکه اینجا ما که بیشتر گفتم آنلاین سشن است تا که ما زیاد درک نمیکنم که کی چقدر فعال است کی چقدر فعال نیست. I hope you are understanding what I'm saying. but اینجا ما شما بیشتر سنتکس وایز پیش میریم. کانسپت وایز شما پشتش اگر یک چند کتاب یا نوت های object oriented programming ببینین it is very convenient and easy to use approach of developing applications. So just keep practicing on it and we'll use object oriented programming concepts till some sessions که اگر باز کس مشکل داشت انشاءالله حلش خواهد کردیم. So be it